سلام دوستان، به این ویدیو خیلی خوش اومدین. امیدوارم حالتون عالی باشه و جیباتون پر از پول. امروز قرار سایت NBAI رو بهتون معرفی کنم. یک سایت سرمایه گذاری جدیده که به صورت تتر شما میتونید به راحتی داخل این سایت سرمایه گذاریتون رو انجام بدید و به صورت روزانه 25% از سرمایه گذاریتون سود دریافت کنید. حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید تا با این سایت بیشتر آشنا بشید. لینک این سایت داخل کامنت های این ویدیو قرار داده شده و از اونجا میتونید وارد این سایت بشید. وارد سایت که شدید فرم رو پر میکنید و روی گزینه رجیستر رو میزنید تا داخل سایت به راحتی ثبت نام بشید. توجه داشته باشید که این گزینه سکیوریتی پسورد هم با پسورد لاگینتون فرق میکنه و برای برداشت پولتون از این سایت به کار میره، پس حتما یه چیزی بذارید که یادتون نره. بعد از اینکه داخل سایت ثبت نام کردید، برای دیدن پلن های سایت کافی روی گزینه کوانتیفای کلیک کنید که این بخش درآمدزایی سایت هم هست. اینجا پلن VIP 1 گفته که از $8 شروع میشه، $8 به بالا و روزانه میتونید 25% بابت هر مبلغی که بالای $8 شما واریز میکنید سود دریافت میکنید. 25% تا $25، یعنی از $8 تا $25 25% دریافت میکنید. از $25 تا $80 26% توی پلن VIP 2 دریافت میکنید. اگر که میخواید پلنی رو خریداری کنید، پلن VIP 1 بهترین گزینه هست و حداقل سرمایه گذاری هم 9 یا 10 تتر من بهتون پیشنهاد میکنم. من خودم 9 تتر واریز کردم و قراره که این 9 تتر رو توی 4 روز یا 5 روز کمتر از یک هفته به دستش بیارم و بعد از اون به راحتی سودم رو از این سایت با خیال راحت هر روز خارج کنم. این سایت ها بین 2 تا 3 هفته بیشتر فعالیت نمی کنن و توی مدت زمان کمی که فعالن ما میخوایم ازشون با کمترین سود و کمترین ریسک خارج بشیم. به خاطر همین میگم کمترین سرمایه رو وارد این سایت ها بکنید تا سرمایه زیادی و اگر که 1% سایت بسته شد از دست ندید. برای شارژ کردن حسابتون هم روی گزینه ریچارج میزنید. چند تا بلاک چین و چند تا روش میاره، هر کدومو که خواستید انتخاب میکنید و واریزی رو به همون ولت و همون بلاک چینی که بهتون گفته باید واریز کنید. دقت داشته باشید اگر که روی شبکه دیگه ای بریزید پولتون کاملا از دست میره و سایت مسئولیتی رو قبول نمیکنه، پس حتما به این نکته توجه داشته باشید. گزینه ویدراو برای برداشت درآمدمون هست. هلپ توضیحاتی درباره این سایت داده. تیم زیر مجموعه های ما رو نشون میده و اینوایت فرندز هم برای دریافت لینک زیر مجموعه گیریمون هست که با کپی کردن این لینک و دادنش به دوستانمون میتونیم 13% از سرمایه گذاری دوستانمون توی این سایت به راحتی کمیسیون دریافت کنیم. یعنی اگر شما یک نفر رو دعوت کنید بیاد داخل این سایت سرمایه گذاری کنه، شما میتونید به راحتی با $10 سرمایه گذاری اون فرد $1.30 به راحتی کمیسیون دریافت کنید. میریم سراغ درآمدزایی از این سایت. وقتی که واریزی رو انجام دادید پلن به صورت خودکار برای شما باز میشه. کافی روی گزینه استارت بزنید و چند لحظه صبر کنید تا درآمد روز اولتون رو بگیرید. من توی روز اول $2.25 تونستم به دست بیارم. برای برداشت درآمدم میتونم وارد بخش می بشم و از توی بخش هوم هم میتونم روی گزینه ویدراو کلیک کنم. توی این بخش می هم که میتونم اطلاعات حسابم رو ببینم و اگر چیزی خواستم تغییر بدم یا از حسابم خارج بشم. روی گزینه ویدراو میزنم. فقط و فقط پیمنت متد برداشتش BP20 هست، یعنی شما میتونید تتر BP20 برداشت کنید. نمیتونید روی شبکه ترون یا آربیتروم یا مثلا شبکه های دیگه مثل پالیگان و اینا درآمدتون رو برداشت کنید. حتما باید روی BP20 یا بایننس بلاکچین تترتون انتخاب شده باشه.
توی گزینه اول میزانی که میخواید برداشت کنید رو وارد میکنید، گزینه دوم آدرس ولتتون و توی گزینه آخر هم سکیوریتی پسورد یا پسورد برداشتتون رو وارد میکنید و روی گزینه کانفرم میزنید و به همین راحتی درآمدی که برداشت کردید بین 5 تا 10 دقیقه اینجا گفته که به حساب شما به صورت فوری واریز میشه. حتما هم اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله بغل دکمه سابسکرایب رو هم بزنید تا از هر ویدیو جدیدی که میذارم با خبر بشید. تا ویدیوهای دیگه و آموزش‌های دیگه، فعلا یا علی مدد.